بیا تا برق نرفته این اپیزودو بگیریم. یعنی واقعا هنوز تو بعضی مناطق روزی 1-2 بار برق میره. من نمیفهمم ما تو عصر هوش مصنوعی هستیم یا عصر دایناسورا؟ خب همون هوش مصنوعی هم با برق کار میکنه دیگه. وقتی برق نباشه هوش مصنوعی هم در کار نیست. به نظرت واقعا عادیه که هنوز برق میره؟ یعنی رسما انگار قرن 19 خب عادی که نیست، ولی خب وقتی مصرف برق بیشتر از ظرفیته معلومه قطع میشه دیگه. برق که از آسمون نمیاد بی نهایت باشه. مصرف زیاد رو قبول دارم، ولی آخه مدیریت و برنامه‌ریزی چی؟ فکر کن وسط یه کار حساس زرتی برق بره بدون هشدار و برنامه‌ریزی قبلی. یه بار داشتم یه مصاحبه کاری آنلاین میدادم، وسطش برق رفت، لپتاپم خاموش شد. بعدش ایمیل زدم که بابت این اتفاق عذرخواهی کنم، ولی دیگه اون شرکت حتی جواب ایمیلمو نداد. یعنی یه قطعی برق یه فرصت کاری بی‌نظیر رو کشت. کاملا درک میکنم. باز اگه حداقل بدونیم کی قراره قطع شه براش برنامه‌ریزی میکنیم. ولی چون بی برنامه است همه چی به هم میریزه. یه سوال، اصلا این که میگن برق میره یعنی چی؟ برق دقیقاً کجا میره؟ وقتی میگن برق میره یعنی جریان الکتریکی که از نیروگاه تا خونه ما میاد یه جایی تو مسیرش قطع میشه. حالا این قطع شدن ممکنه به خاطر خرابی توی تجهیزات باشه یا برای صرفه‌جویی و تعمیر از قبل برنامه‌ریزی شده باشه. آها، متوجه شدم. پس چرا یه سری از کشورها اصلا قطعی و خرابی ندارن؟ یا اگرم داشته باشن اینقدر کوتاهه؟ خب ببین اونجاها سالهاست که روی این مسائل سرمایه‌گذاری کردن. تا جایی که من میدونم برقشون از منابع مختلف تامین میشه. زیر ساختاشون جدیده، مردمشون هم تا جایی که بتونن درست مصرف میکنن. پس ما چرا نتونیم؟ ما هم میتونیم، ولی زمانبر و پیچیده است و نیاز به هزینه زیادی داره. برای مثال جایگزین کردن منابع، بهینه‌سازی مصرف، اصلاح شبکه، اینا شدنی‌اند، فقط به شرطی که هم از طرف مردم و هم از طرف مسئولین انجام بشه. همین پنل‌های خورشیدی که تو این سالهای اخیر زیاد اسمش رو شنیدیم، یکی از همین راهاست. اوکی، حرفاتو قبول دارم، ولی آخه چیزی مثل پنل خورشیدی برای ما خیلی هزینه سنگینی داره. گفتم که یه سری از این کارا نیاز به تایم و هزینه زیادی دارن. ولی مثلا خاموش کردن لوازم غیر ضروری که دیگه خرجی نداره. آره، اینم حرفیه. ای بابا، یکی بی زحمت بره این موتور برق و راه بندازه. اصلاً برق اولین بار از کجا پیدا شد؟ بیایید یه مروری به تاریخچه کشف برق داشته باشیم. برمیگردیم به حدود 2500 سال پیش. یه فیلسوف یونانی به اسم تالس وقتی داشت سنگ کهربا رو روی پارچه پشمی مالش میداد، دید تکه‌های کاه و پر بهش میچسبن. اون موقع یونانی‌ها اسمشو گذاشتن الکتریکوس که بعدها واژه الکتریسیته از همین نام گرفته شد. در قرون وسطا هر چیزی که مثل برق رفتار می‌کرد اغلب به جادو یا نیروهای ماوراءالطبیعه نسبت داده می‌شد. اما در قرن 16 و 17 کم کم نگاه علمی وارد بازی شد. ویلیام گیلبرت، پزشک و دانشمند انگلیسی، یکی از اولین کسانی بود که خواص مغناطیسی و الکتریکی رو از هم جدا کرد. اون واژه الکتریک رو رسما وارد زبان علمی کرد. بعد از اون دانشمندایی مثل اوتو فون گریکه، استفان گری و فرانسیس هاکسبی ابزارهایی ساختن برای تولید برق ساکن و آزمایش انتقال اون. در قرن 18 بنجامین فرانکلین، سیاستمدار و دانشمند آمریکایی، فرضیه‌ای داشت که رعد و برق یا صاعقه یه نوعی از تخلیه الکتریکیه. پس یه روز طوفانی بادبادکی رو با نخ خیس به آسمون فرستاد و تهش یک کلید فلزی آویزون کرد. وقتی صاعقه زد، دید جرقه‌ای از کلید میپره و فهمید رعد و برق یک پدیده الکتریکیه. این لحظه یکی از نقطه‌های عطف بزرگ تو تاریخ علم بود. برق دیگه فقط یه پدیده عجیب نبود، بلکه قابل بررسی و استفاده بود. تا قرن 19 برق فقط به صورت استاتیک یا ساکن شناخته میشد، اما برای اینکه مفید باشه باید میشد جریان پیدا کنه. آلساندرو ولتا، فیزیکدان ایتالیایی، اولین باتری الکتریکی دنیا رو ساخت و ثابت کرد میشه جریان مداوم برق تولید کرد. اون پایه‌گذار مفهوم ولتاژ شد.
همچنین مایکل فارادی، دانشمند انگلیسی، در سال 1831 کشف کرد که میشه با حرکت دادن آهنربا نزدیک سیمپیچ جریان الکتریکی تولید کرد. این کشف پایه‌گذار دینام‌ها و ژنراتورهای امروزی شد. همون نیرویی که یه زمانی راز بزرگی بود، امروزه یکی از پایه‌ای ترین نیازهای زندگیه که نتیجه هزاران سال تحقیق و تجارب جمعی انسانها و دانشمندانه. اما هنوز هم بیش از 700 میلیون نفر در جهان به برق دسترسی ندارند. حالا به نظرت وقتایی که برق قطع میشه چه کارایی میشه انجام داد؟ خب به نظر من میشه از اون وقت هم درست استفاده کرد. مثلا یکم دراز بکشی و استراحت کنی. موزیک گوش بدی، کتاب بخونی. یا اگه گوشیت شارژ داره، باهاش فیلم و سریال ببینی. هرچند میدونم این کارا تو گرما واقعا سخته، ولی بهتر از بی برنامگیه. آره، منم وقتایی که برق قطع میشه حوصله‌ام سر میره، میرم سراغ همین کارا. مگه اینکه دیگه خیلی گرمم شه از اونه بزنم بیرون و یه مقدار تو شهر بچرخم. این قطعی‌ها فقط لوازم برقی رو خراب نمی‌کنه، بلکه رو اعصاب و روحیه آدم هم اثر میذاره. گفتی لوازم برقی؟ بذار در مورد این قضیه هم چند تا راهکار محافظتی که بلدم و با شما هم به اشتراک بذارم. همونطور که گفتی، وقتی برقی یهو قطع میشه یا برمیگرده، ممکنه به لوازم برقی آسیب برسه. پس بهتره برای یه سری لوازم مهم مثل تلویزیون و یخچال، کامپیوتر یا چیزای دیگه حتما از محافظ استفاده کنید. البته بد نیست زمان قطعی برق دو شاخه این وسایل رو هم از پریز جدا کنید. حتما هم سعی کنید وسایل گرون قیمت رو تو پریزای جدا از هم بذارید، نه اینکه مثلا همشون به یه دونه سه‌راهی وصل باشن. در آخر هم اگه شرایطشو دارین، برای وسایل حساس مثل لپتاپ و کامپیوتر و مودم و اینا یه UPS تهیه کنید. اولا ممنونم بابت راهنماییت. دوما برای کسایی که نمیدونن UPS چیه، باید بگم یه منبع تغذیه بدون وقفه است که وقتی برق قطع میشه، یه مقدار برق ذخیره شده رو به دستگاه‌ها میده. مثلا اگه برق یهو بره، UPS برقو برای چند دقیقه یا حتی چند ساعت تأمین میکنه تا وسایل برقی مثل لپتاپ یا مودم خاموش نشن. آفرین، دقیقاً. خلاصه در کل وقتشه که هم مردم هم مسئولین یه فکری بکنن. ما تا جایی که بتونیم صرفه‌جویی میکنیم، ولی اونا هم باید به فکر زیرساخت باشن. امیدوارم واقعا روزی برسه که دیگه قطعی نباشه یا حداقل خاموشی‌ها تو سال به تعداد انگشتای دست برسه. آره واقعاً، منم امیدوارم که دیگه هیچ وقت قطعی نداشته باش. ای توف توش.